بعد از اینکه تمام مراحل اجرای سقف تیرچه تموم شد، آخرین مرحله آرماتوربندی آرماتورهای افت و حرارت هستن. همونطور که تو این عکس هم میبینید، آرماتورهایی که در دو جهت اومدن روی سقف تیرچه رو کاملا پوشوندن بهش میگن آرماتور افت و حرارت. کار این آرماتورها هم اینه که جلوگیری میکنه از ترک‌های ناشی از افت و حرارت بتون که روی سطح این سقف تیرچه اجرا میشه. برای خریداری آرماتور افت و حرارت معمولا به صورت کلاف خریداری میکنن. یعنی آرماتورهایی که برای افت و حرارت استفاده میکنن معمولا با قطر 6 و به صورت کلاف توی بازار به فروش میرسن. این آرماتورها معمولا آجدار نیستن. توی بازار هم موقع خرید به این آرماتورهای کلاف شده برای سقف تیرچه به صورت متداول میگن آرماتور حرارتی. برای که الزامات اجرایی این آرماتورها رو بدونیم، باید بریم نشریه 543 و مراجعه کنیم به بند 2325. اینجا ضوابط و محدودیت‌های آرماتور افت و حرارت بهمون گفته. توی بخش 1 میگه آرماتورهای افت و حرارت در دو جهت عمود برهم، یعنی مطابق همین عکسه، در دو جهت اجرا میشه و در قسمت دال فوقانی، یعنی همون بتون 5 سانتی که روی سقف اجرا میشه و در حدود 2 سانتی متر پایینتر از سطح دال قرار میگیرن. پس این آرماتورها طبق این بند آیین‌نامه نباید روی فوم بچسبن و باید 2 سانتی متر پایینتر از سطح دال قرار میگیرن. متاسفانه حدود 95% پروژه‌ها به همین شکلی که توی عکس می‌بینید اجرا میکنن و این آرماتورها کامل روی فوم میچسبن، یعنی اسپیسری ما بین این آرماتورها قرار نمیدن. اسپیسرهای مخصوصی برای این کار طراحی شده که کفشون چون کف دایره تخته کمک میکنه که این اسپیسرها با فشار داخل فوم فرو نرن و طراحی شدن برای آرماتورهایی که روی بلوک‌های فومی اجرا میشن. میتونید از این اسپیسرها استفاده کنید تا بتونید این بند آیین‌نامه رو به خوبی اجرا کنید. چون وقتی این آرماتورها دقیقاً وسط دال بتون قرار بگیرن، ترک‌های ناشی از افت و حرارت بسیار کم میشه. ولی اگه اینجوری روی فوم اجرا بشه، ترک‌های بتونتون بیشتر نمایان خواهد شد. توی این بخش 2 میگه حداقل قطر میلیگردهای افت و حرارت 6 میلیمتره که معمولا توی نقشه هم از همون 6 میلیمتر استفاده میکنن. خیلی کم بعضی از پروژه‌ها آرماتور 8 رو بهمون میدن. توی بخش 4 میگه حداکثر فاصله بین دو میلیگرد افت و حرارت در هر دو راستا 25 سانتی متره که معمولا هم توی نقشه ها از همین فاصله 25 استفاده میکنن و این فاصله‌ای که شما اینجا میبینید بینشون همش 25 سانتی متری رعایت میشه. توی بخش 5 میگه آرماتور بالای تیرچه در صورتی که داخل دال بتونی بالایی قرار گیرد میتواند به عنوان آرماتور افت و حرارت در راستای تیرچه منظور شود. یعنی مطابق همین سقفی که شما اینجا میبینید، چون این آرماتور تیرچه همونطوری که میبینید این قسمت آرماتور فوقانی توی دال بتونی این سقف قرار میگیره، پس اینجا دیگه نیازی نیست آرماتور افت و حرارت اینجا هم اجرا کنید و این آرماتور خودش کفایت میکنه. پس اگه به این عکس هم دقت کنید و همونطور هم که میدونید عرض این فوم 50 سانتی متره، یه دونه آرماتور اینجا اجرا میشه یعنی تو فاصله 25 سانتی متری وسط، اون یکی که باید اینجا اجرا بشه دیگه نیازی است و این آرماتور تیرچه خودش به عنوان آرماتور افت و حرارت عمل میکنه و آرماتور بعدی دوباره میاد وسط این فوم اجرا میشه. پس توی سقف‌های تیرچه برای اجرای آرماتور افت و حرارت در صورتی که آرماتور فوقانی تیرچه توی دال بتونه قرار بگیره که معمولا هم به همین شکله، یه دونه آرماتور افت و حرارت میاد وسط تیرچه ها اجرا میشه و از اون برم فاصله‌شون 25 سانتی متره. معمولا هم چون کلافه دیگه برش نمیخوره، یعنی این آرماتور میره دوباره از انتها برمیگرده و به همین صورت این کلاف امتداد پیدا میکنه. دقت کنید قبل از اینکه آرماتور افت و حرارت اجرا کنید توصیه میشه تمام آرماتورها رو گذاشته باشید. مثلا آرماتورهای منفی یا آرماتورهای اتکا یا هر آرماتوری که دیگه نیاز هست قبل از آرماتور افت و حرارت اجرا بشه. الان اینجا که توی عکس می‌بینید این آرماتور بعد از آرماتور افت و حرارت اجرا شده. بهتره که قبل از آرماتور افت و حرارت اجرا بشه که آرماتورهای افت و حرارت بتونن میان یه مقدار بالاتر از این فوم قرار بگیرن و اجرا بشن. اینجا آرماتور حرارتی رو می‌بینید در حال اجرا هست. ابتدا میایم در جهت عمود بر تیرچه ها اجرا میکنیم و بعد میایم در جهت طول تیرچه ها ما بین هر دو تیرچه یه آرماتور حرارتی اجرا میشه.
تو این بخش که آخرین مرحله از اجرای سقف تیرچه است، میایم قالب‌های فلزی دور تا دور سقف رو میبندیم. قالب‌های فلزی هم از پایین میان روی کفی تیر میشینن و با پشتبند مهار میشن و در قسمت بالا هم میشه با سیم قالب بندی و اسپیسر ببندیم. فقط باید توجه کنیم که کاور تیرها رعایت بشه. به طور مثال تو این عکس اینجایی که میبینید این میلگر کاملا به قالب فلزی چسبیده و کاور رعایت نشده. نکته دیگه هم که تو این عکس مشخصه، این فوم هایی که اینجا میبینید نباید کاملا به تیرها بچسبن، بلکه باید کاور این تیر رعایت بشه. این تیر ارزش به طور مثال 50 بوده، الان چون کاوراش حذف شده ارز این تیر میشه 40، یعنی مقاومت سازی این تیره کمتر شده. باید حتما این کاور دو طرف رعایت بشه. یکی از نکته‌های مهمی که بعد از گذاشتن تیرچه‌ها باید رعایت کنیم خیز منفی است. تو این تصویری که دقت کنید، برای اینکه بعد از باز کردن قالب‌ها با همچین چیزی روبرو نشیم، یعنی سازه ما به سمت پایین خیز پیدا نکنه، ما باید معکوس همین حالت، یعنی خیز به سمت بالا بهش بدیم تا بعد از اینکه جک‌های زیر سازه رو برداشتیم بر اثر وزن خودش یک مقدار نشست میکنه و اون موقع به صورت مستقیم در میاد و اینجوری به سمت پایین خیز پیدا نمیکنه. البته اینکه تو این عکسه در این حد خیز به سمت پایین پیدا کرده دلایل متعددی وجود داره، ولی یک دلایل در بعضی از سازه ها میتونه همین خیز منفی باشه. توی نشریه 543 بند 341 اونجا به ما میگه مقدار خیز در کارگاه بر اساس تجربه به دست میاد و معمولاً به ازای هر متر طول دهانه 2 میلیمتر خیز منفی در نظر گرفته میشود. یعنی اگه ما دهنه اینجامون 5 متر باشه، ما 5 رو ضرب در 2 میلیمتر کنیم میشه 10 میلیمتر، یعنی 1 سانت باید وسط این تیر و تیرچه ها رو با صفر کردن جک زیرش به سمت بالا هدایت کنیم. یعنی یک مقدار به سمت بالا خیز داره، حدوداً 1 سانتی متر. تا بعد از اینکه بتون خودش رو گرفت و ما جک ها رو باز کردیم، اون 1 سانتی در مرور زمان به سمت پایین میاد و تیر ما یا اون تیرچه ها ما به صورت مستقیم میشن. خیز منفی که چیزهای مهمی که در همه مدل سقف ها و تیرها باید حتما رعایت کنیم. برای اجرای خیز منفی هم کار خیلی راحته. ما رو همه ستون ها که خط تراز زدیم میتونیم با ریسمون کار مثلا از این ستون به این ستون بکشیم و ارتفاع ریسمون کار تا زیر سقف یا تیرچه ها رو مشخص کنیم و در وسط دهانه حدوداً 1 سانت با توجه به اون طول دهانه به سمت بالا هدایت میکنیم. همین کار رو با ترازهای لیزری و دوربین هم میشه انجام داد. پس هرچی دهانه شما بزرگتر میشه خیز منفیش بیشتر میشه. برای اجرای خیز منفی و تراز کردن تیرهامون میایم از روی خط ترازی که روی ستونها یا روی جک های ابتدا و انتهای هر دهنه زدیم ریسمان کارمون رو میکشیم و میایم جک های مابین رو با توجه به خط ترازمون سفتر یا شلتر کنیم تا تیرمون هم تراز بشه، هم بتونیم خیز منفی رو در وسط دهنه اجرا کنیم.